عزیز من
جنازه به بغم جنازه به بغم محبت جنجا که دارد به شاید مقابل
هر جمعی به هر بد می
میزنم قربان. فقط حالا عرفه گیزنیم یه مقداری چیز شده که دو مرتبه از نو. آره دیگه بقول معروف بعد از این همه خلاصه وراجی بنده دیگه برادر من فکر میکنم که زیادی باشه سخن گفتن، ولی از نظر یادگار و یادبود بد نیست که چند کلمه هم حالا چون موسوی جان خواست که من بگم چشم حتما ارزم که امروز 25 تیر ماه سال 1361 شمسی است، روز جمعه بعد از روز جمعه. البته من با یک دل گرفته ارزم که تنها، یعنی این دل گرفته یعنی همیشه دل ما هیچ وقت باز نبوده، که همیشه گرفته بود. من تلفن کردم موسوی جانو ارزم که اول پرسیدم که مهمان نیستی، جایی نمیری، کاری نداری؟ ایشون مسلماً اون مهر و محبت که من دارن اگر هم برنامه بوده گفتن نه. گفتم واقعاً هم میخواد که بیام اونجا پیش تو، بیام اونجا. و موسوی جانم خب مسلماً قبول کرد و من اومدم. قدم برداریده من آقا دیگه من بودی نشستیم مقداری نوار گوش کردیم و جدا نوارهایی که کمتر میشه شنید، یعنی اصلا نمیشه شنید، من نشنیده بودم. بعد موسوی جان خلاصی خواست که صدای ما رو، ناله ما رو در بیاره. و واقعا هم این روزا که من کاری جدی نکردم 4-5 ساله و اصلا تمرینی ندارم و اصلا نمی کنم، کار مشکل است خوندن، ولی چون کار احساسی است آدم میتونه به ناله کنه. عرضم که موسوی جان ما رو سر حال آورد و با اون ساز قشنگ و اون نی و که از بقولین از دلش برمیخیزه و ناک و نی و خلاصه به قول مولوی بشنه از نیچون حکایت میکند. واقعا عرضم که در بین حال ما نازنین دوست من که 22 ساله من 22 تقریبا 2 سال تقریبا میشه گفت، جناب محسن زمردیان هم که همیشه واقعا علاقمند هنر و هنرمند بود، البته و عاشق هنر بوده و بیریا، واقعا من این رو میتونم بگم که هیچ وقت هم تظاهر به این مسئله نبوده نکرده و حالتی ازش امروز دیدم که شاید در تمام مدت ندیده بودم و اون عشق قشنگی بود که ازش دیدم که واقعا برام حیرت افزا بود. در حال حالی کردیم و حالی رفت به طلاح شعری عرض شد به قول اون مرد عزیز و هنرمند گرامی، اون استاد مسلم آقای تاج، که واقعا من همیشه فکر میکنم که حیرت انگیز بود کارش، یعنی نمیشد معمولی روش حساب کرد. اصلا این مرد مکتبش، هنرش، اصلا واقعا واقعا اون آموزیده هست. عرض کنم شعری و حالی در حال عرض شد و امیدوارم که کسانی که گوش میکنن اگر من غلط خوندم شعر یا این که گفتم گیلکی، بعد گیلکی خوندم اول یادم رفته بود یا جاهای دیگه، اگر مسئله بوده فقط این رو به حساب حال من بذارن، ببخشن به حال من، چون قراری نبود، اصلا قرار خوندنی نبود، همینجوری به صلاح قول معروف همینجوری. این قشنگی کارم به نظر من همینه، کارم بدون مقدمه چیزی بگه و به خونه بزنه. در حال برگ سبزی است دیگه قربان تقنیم، چون موسوی جا من وقت اومدم پیشش من وادار کرده، واقعا یعنی وادار که وادار حالی، وادار احساسی کرده، یعنی مقدمه چینی کرده و منو خلاصه کشیده. و خوندن امروز من واقعا بعد از 4-5 سال که نمیخونم، خودشم میدونه که اصلا جدی نمیخونم، نه تمرین دارم، نه میخونم، نه اصلا شاید یه وقت میبینی ده روز یه ماه ما، در حال امروز با این به اصطلاح حالت من آواز خوندم دیگه. من سخنی سخن زیاد گفتم.